ببخشید دو نکته هست. ببینید ما اهمیت دموکراسی در ایران برای آمریکاست. مون تو چون بحث به اینجا کشید این دو نکته رو اگه توضیح بفرمایید ممنون میشم، به خصوص که شما مشرف هستیم به تاریخ معاصر ایران. یکی این که جیمی کارتر رئیس جمهوری وقت آمریکا پیش از انقلاب در ایران گفته میشه که ایشون از کسانی بوده که تلاش زیاد داشته برای برقراری دموکراسی در ایران و فشار بر متحد خودش حکومت وقت ایران. دوم این که نکته‌ای که هست بودن روابط حسنه بین آمریکا و دولت دکتر محمد مصدق پدر بزرگ شما، اینها رو چطور توجیه می‌فرمایید؟ والا روابط حسنه بین ایشون و آمریکا تا زمانی بود که ترومن رئیس جمهور آمریکا بود و هنوز انگلستان یعنی استعمار انگلیس نتوانسته بود در واقع حکومت آمریکا رو اونطور که میخواست تحت نفوذ خودش قرار بده و توطئه‌هاش هنوز به اون نقطه نرسیده بود که به آیزنهاور این باور رو بدهند که اگر دکتر مصدق در ایران بماند در ایران یک دولت کمونیستی طرفدار مسکو برقرار خواهد شد و دوستی ایران با امریکا بیشتر یک جانبه بود تا دو جانبه. شما در نظر بگیرین شرکت دولت انگلستان از روزی که ایران نفت رو ملی کرد کوشش کرد که یک محاصره اقتصادی در علیه ایران برقرار بکنه و مانع صدور نفت ایران به خارج بشه و در این میان این رو باید نگاه کرد که کدام عنصری از عناصر حکومت آمریکا در مقابل این عمل کرد حتی زمان ترومن و آیا نفتکشی میتوانست به سواحل ایران نزدیک بشه؟ آیا امریکایی‌ها در این زمینه حمایتی از ایرانیا کردند یا خیر؟ سیاست بین المللی ایجاب میکرد که ما کوشش بکنیم دوستی امریکا را حتی الامکان برای جدایی امریکا از انگلستان برای خودمون حفظ بکنیم و طبیعی هم هستش که امریکا میتونست یه متحد در واقع طبیعی ما باشه و باید هم میبود، ولی متاسفانه این محبت از هر دو سر نبود، فقط از یک سر بود و طرف دیگه فقط دنبال این بود که ببینه منافعش کجا ایجاب میکنه و در کجا میتواند به یه صورتی این مسئله رو یعنی تعادل قوا رو بین ایران و انگلستان حفظ بکنه و در کجا بود که اومد اقدام کرد و که قبلا هم عرض کردم کودتای برقرار کرد که عناصر اصلیش هنوز در ایران دارن حکومت میکنن و اینها هم کی بود که اومدن حکومت رو به دست آوردن؟ در زمان آقای کارتر، در زمانی بودش که روزهای آخر عمر حکومت قبلی بود. چرا این عناصر امریکایی که به ایران می آمدند و این جنرال هویزر و دیگران که به ایران می آمدند، چرا با نیروهایی که دنبال دموکراسی در ایران بودند و نیروهایی که در واقع جدایی دین از دولت رو می خواستن، من نمیگم غیر مذهبی، مثل آقای مثل چرا با اونها هیچ وقت تماس نگرفتن؟ مثل چه نیروهایی؟ ببخشید من فقط برای الان بحث ما یه جای دیگه میریم، ولی برای روشن شدن نسل جوان مثل چه نیروهایی که خواستار جدایی دین از دولت بودن؟ ببینین در طول دوران دولت کودتا در ایران یعنی از 28 مرداد تا زمان انقلاب امکان سازماندهی برای نیروهای همونطور که عرض کردم نیروهای لیبرال و دموکرات در ایران وجود نداشت، ولی شخصیت‌های سیاسی بودن از زمانی که آقای کارتر آمد رئیس جمهور شد و شعار حقوق بشر آمد رئیس جمهور شد و بر روی رژیم ایران هم فشاری گذاشت بر این اساس و به هر حال هم زمینه‌هایی برای باز شدن اوضاع سیاسی و اون هم به خاطر در واقع
نارضایتی هایی که در مردم وجود داشت، نه نارضایتی از اوضاع اقتصادی بلکه نارضایتی از نداشتن آزادی. یعنی در شرایطی بود که طبقه متوسط وسیع و بزرگ در ایران وجود پیدا کرده بود، ولی این طبقه متوسط بزرگ از انواع نعم هم ممکن بود برخوردار باشه، ولی از یک نعمت بزرگ یعنی آزادی و دموکراسی و شرکت در سرنوشت خودش و شرکت در انتخابات محروم بود. نه شما بفهمید آقای متین نظری، وقت ما اجازه بفهمید ما وقتمون خیلی کمه. اینی که چرا در ایران دموکراسی نبود و چه شرایطی بود یه بار راجبش صحبت کرد. اینی که میفرمایید آقای هایزر وارد ایران، فقط برای روشن شدن نست جمع، با نیروهای لیبرالی که خواستار جدایی دین از دولت بودن، چون بخشی از جبهه ملی از جمله روانشاد دکتر سنجابی رهبر وقت جبهه ملی اساسا به ملاقات آیت الله خمینی رفت و سمت‌های بالایی رو در جمهوری اسلامی پذیرفتن و قبول کرد. ولی اجازه بفهمیم، این برای روشن شدن تاریخ فقط کوتاه بفهمیم چون موضوع دیگه هستش. بله. چه نیروهایی وجود داشتن ملی که خواستار جدایی دین از دولت بودند و آقای هایزر اومد در ایران و با اونها ملاقات نکرد؟ از اون قدر ببینیم، بزرگترین نیروی که در ایران وجود داشت نیروی روشنفکران ایرانی بود که بعد از باز شدن در واقع فضای سیاسی، انجمنهای صنفی خودش رو برای پیشبرد حقوق بشر و برای پیشبرد مسائل اجتماعی و سیاسی که در واقع مثل هوا برای تنفس بهش احتیاج داشت تشکیل شد. یکیش جمعیت حقوقدانان ایران بود، یکیش سازمان ملی دانشگاهیان سیاسی نداشتن، یکیش سازمان ملی دانشگاهیان بود، یکیش جمعیت کانون نویسندگان ایران بود و کانونهای مختلف دیگری که اینها در عین اینکه خودشون تشکیلات خودشون رو پیدا کرده بودند با هم هماهنگ بودند. وقتی که راجع به آزادی زندانیان سیاسی بحث میشد و دولت آقای دکتر بختیار آمده بود، اینها بودند که با آقای دکتر بختیار مذاکره میکردند. جبهه ملی و آقای دکتر سنجابی در اون زمان محلی از اعراب به اون صورت نداشتن و تازه خودشون رو بیگانه کرده بودند نسبت به دولت آقای بختیار که آمده بود. و اینها بودند که قبل از دولت آقای بختیار در زمان ازهاری با وزیر دادگستری وقت ملاقات میکردن برای کار زندانهای سیاسی، برای مسائل مربوط به بگیر و ببندها و مسائلی که اون روز در ایران مطرح بود و جزء مشکلات روز ما بودش. و خب طبیعی است ما در این جمعیت ها انتظار نداشتیم که آقای هایزر بیاد با ما ملاقات بکنه، ولی ایشون که قدم رنجه کرده بودن و به ایران تجیب آورده بودن، چرا فقط با نیروهایی که میخواستن دولت مذهبی در ایران برقرار بکنن آمدن؟ و دولت مذهبی که طبیعتا به دنبالش یه نوع استبداد مذهبی یا تئوکراسی برقرار میشد، اومدن فقط ملاقات کردن با صحبت. این بحث مفصلی است که حتما در برنامه‌های دیگه به در این زمینه در صورت لزوم خبر روزی باشه حتما خواهیم پرداخت.